توی ویدیوی قبل یک معرفی کلی از ناکس داشتیم. حالا قبل از اینکه بریم سراغ پروژه لازمه با ساختار کلی ناکس و بخشایی که توی داکیومنتیشنش وجود داره آشنا بشیم. من اینجا وارد سایت ناکس میشم که ورژن 4ش به تازگی ریلیز شده. روی گزینه Get Started کلیک میکنم. اینتروداکشنش رو که ما با هم دیگه بررسی کردیم، ولی خب اگر خیلی عمیق‌تر میخواین در موردش بدونین حتما پیشنهاد میکنم این صفحه رو بخونید. قسمت اینستالیشن. اگر بخوایم بررسی بکنیم برای ایجاد کردن یک پروژه جدید پیش نیازهایی که وجود داره اینه که شما Node.js ورژن 20 به بالا رو داشته باشید، یه دونه تکست ادیتور که پیشنهادش ویژوال استودیو کد هست به این صورت، و یه دونه ترمینال که بتونیم دستورات ناکس رو با هم دیگه اجرا کنیم. وقتی شما Node.js رو نصب میکنید یه دونه پکیج منیجر هم باش نصب میشه که حالا معمولا npm هست، ولی خب اگر نبود میتونین اون رو هم نصب بکنید. با استفاده از npm create next latest به این صورت من میتونم یک پروژه رو ایجاد بکنم. یک اسم از من میخواد و من سعی میکنم که ابتدا برم توی دسکتاپ و بعدش توی نیو سیکشن به این صورت و اینجا دستور رو اجرا بکنم و یه دونه اسم براش در نظر بگیرم، بگم next to do. npm رو نصب میکنم به عنوان پکیج منیجر که بتونم پکیج ها رو نصب بکنم، پکیج هایی که نیاز دارم. برای فرانت اند یک سری پکیج وجود داره، برای ابزارهای مختلف یک سری پکیج وجود داره و ما میایم با استفاده از npm این پکیج ها رو نصب میکنیم. خب من اگر بیام پایین اینجا ببینید که میتونید نرم افزار رو هم با استفاده از npm run dev در واقع اپلیکیشن رو یا وبسایت رو اجرا بکنید. خب اینجا میگه که میخواید اون رو اضافه کنم به یک گیت ریپوزیتوری. بله. میگه میخوای یک سری مدل های آفیشال رو نصب بکنم. من میگم خودم اونا رو نصب میکنم و next در واقع به این صورتیه که right out of the box کافیه که نصبش کنید و به راحتی میتونید اون رو استفاده کنید. من اینجا وارد پروژه میشم next to do به این صورت و ls رو میذارم. اینجا میتونم بیام اوپن کنم و از توی دسکتاپ اینجا نرم افزار رو باز میکنم به این صورت. میخوایم در مورد ساختار کلی پروژه صحبت بکنیم، ببینیم چه امکاناتی داره و توی ویدیوهای بعدی میریم سراغ آموزشمون. ابتدا یه دونه package.json وجود داره که ما اسم اپلیکیشنمون تایپش ماژول هست و پرایوتش هم هست true. در واقع ما داریم یک پروژه شخصی میسازیم و با استفاده از npm install به عنوان یک پکیج کامل قابل استفاده نیست. اگر این رو برابر با فالس بذاریم به این معنیه که ما میتونیم این پکیج رو هم کل عموم میتونن پکیج رو استفاده کنن یا تعدادشون بسته به در واقع اون پکیج داره، ولی خب ما این رو داریم برای خودمون میسازیم. اگر که برابر با فالس باشه به عنوان مثال میتونیم اینجا npm به عنوان مثال تو این پکیج ها استفادهش کنیم مثل next یا هر پکیج دیگه. به این صورت میریم سراغ اسکریپت. یک سری دستورات وجود داره برای زمانی که ما میخوایم سایتمون رو بیلد کنیم. یک سری دستورات وجود داره حالت دیولپمنت پروژه رو ران بکنیم. یک سری دیپندنسی هایی وجود داره مثل next view راوتر. گفتیم که view به عنوان فرانت اند یه دونه فریم ورکیه که داره برای ما کار میکنه و next هم به ما این اجازه رو میده که با استفاده از view بیایم یه بک‌اندی بسازیم و بتونیم اطلاعات رو از کاربر بگیریم و در دیتابیس ذخیره کنیم یا از دیتابیس اطلاعات رو برگردونیم و به کاربر نمایش بدیم در واقع. ولی خب ما فعلا اومدیم روی قسمت فرانت اندش
تمرکز کردیم و قسمت بک‌اندش رو خودمون باید به صورت دستی بسازیم. میام اینجا، میرم توی قسمت کانفیگوریشن. یک سری تنظیمات داره این پروژه و تمامی پکیج هایی که نصب میکنیم یک سری تنظیمات دارن که اون تنظیمات رو میام اینجا قرار میدیم. برای مثال ما یک سری environment داریم که اون environment ها رو باید توی این فایل کانفیگ قرار بدیم. من نیاز دارم برای دیولپمنت یک سری ستاپ داشته باشم، برای فاز استیجینگ یک سری ستاپ داشته باشم و میام با استفاده از این environment ها این ستاپ ها رو از هم دیگه تفکیک میکنم و یه دونه ران تایم کانفیگ داریم. به محضی که پروژه ران میشه این سری environment ها در دسترس قرار میگیرن. بعضیاشون پرایوت هستن، بعضیاشون هم پابلیک هستن، مثل URL API به عنوان مثال. و بهتره که environment ها رو توی فایل کانفیگ در واقع شما بیاین تعریف بکنین ران تایم کانفیگ به این صورت. مثل پابلیک یک سری در واقع environment ها رو من اومدم و تعریف کردم و این process.env.api این میره این environment ها رو از فایل env میخونه به این صورت و مثلا API secret داریم به این صورت که تعریف کردیم و API base داریم که به این صورت تعریف کردیم و تنها چیزی که ما قراره به سمت سرور ارسال بکنیم این فایل env هست و کل پروژه میاد در واقع تمامی این environment ها رو از این فایل config .txt میاد از این فایل config میخونه. حالا بهمون ارور داده. چرا؟ میگه یک سری برای اینکه پروسس کار بکنه شما نیاز دارید به یه دونه پکیج که اون پکیج رو باید نصب کنید به این صورت. من میگم اینجا ترمینال پکیج رو نصب میکنم و میگه 2 تا پکیج نصب شده. اگر من برم توی package.json میبینید که این پکیج رو تحت عنوان dev dependency نصب کرده. بعضیا توی دیپندنسی ها قرار میگیرن، بعضیاشون هم توی dev dependency چون برای زمان development هستن و زمانی که داریم پروژه رو در واقع توی فاز طراحیه نیاز داریم به این سری پکیج ها که عنوان پکیج های پایه باید نصبشون بکنیم. خب دیگه میبینین ارور رفت. حالا توی package.json گفته بود که میتونید که پروژه رو ران بکنید. ترمینال من کجا رفت؟ اینجا بود. اوکی، این رو میبندم. با استفاده از دستور npm run dev من میتونم پروژه رو ران بکنم. توی پورت 3000 قابل دسترسه به این صورت. توی قسمت اپ قبلا این app.view توی روت بود، الان اومده یه پوشه ساخت اپ و اومده اینجا app.view 2 تا از کامپوننت های دیفالت خودش رو گذاشته. پس اگر من اینا رو پاک کنم و اینجا مثلا یه دونه تگ h1 بذارم به این صورت میبینید که اون تگ h1 رو ما میبینیم به این صورت. و زمانی که میخوایم استفاده کنیم از این ران تایم کانفیگ ها کافیه که توی پیج توی قسمت اسکریپت بیایم یه دونه کانست تعریف بکنیم ران تایم کانفیگ یا هر اسم دیگه‌ای و اون رو برابر قرار بدیم با یوز ران تایم کانفیگ و بعد دیگه ما دسترسی داریم به تمامی این انوایرمنت هایی که اینجا تعریف کردیم. حالا اینم گفته یا این یا اگر پیداش نکردی این. حالا برای که خیلی مطمئن بشیم میتونیم این رو هم
در واقع پاک کنیم به این صورت. ولی بعضی وقتا نیاز داریم که یک سری دیفالت وریبل هایی تعریف کنیم برای زمانی که اون API در دسترس نبود، به این صورت اون environment. خب اینجا بودیم توی قسمت کانفیگوریشن، دیدیم که چجوری میتونیم environment ها رو ایمپورت کنیم. فقط یک توضیح کلی میدم و زمانی که توی پروژه رفتیم به صورت دقیق اونها رو بررسی میکنیم. اینجا یک سری کانفیگوریشن ها رو میبینیم که ممکنه پیش میاد. کانفیگ نایترو در واقع یه دونه وب سرور هست که میاد بک‌اند ما رو برای ما ران میکنه، که معمولا من خودم از Node.js استفاده میکنم برای پروژه ها و اگر تنظیماتی بود باید توی nitro.config.ts قرار بدیم. پست CSS مربوط به استایل دهی، ویت مربوط به فرانت اند هست و پک در واقع برای بیلد کردن پروژه استفاده میشه. تایپ اسکریپت که میتونیم توی tsconfig.json که خودش اومده برای ما ایجاد کرده، هنوز نه، آره tsconfig.json در واقع تنظیمات مربوط به تایپ اسکریپت هست. ESLint نمیدونم، مربوط به استایل دهیه. تیلویند CSS برای مثال تنظیماتش خیلی مهمه. ما برای استایل دهی از تیلویند CSS استفاده میکنیم و در واقع جزئی از پکیج هاییه که به خوبی با ناکست کار میکنه. به این صورت میام اینجا و حالا توی پروژه بقیه تنظیمات رو هم با هم دیگه بررسی میکنیم اگر نیاز بود. میریم توی قسمت ویو ها. app.view در واقع ما داریم از فرمت ویو استفاده میکنیم و ساختارش به این صورته که یه دونه تمپلیت باز و بسته و درونش یک دیو و یه دونه تگ HTML میدونید که در واقع ما داریم توی قسمت تمپلیت از HTML و CSS استفاده میکنیم. یه قسمت داریم کامپوننت ها که من فولدرش رو میسازم به این صورت. این فایل بود کامپوننت. به این صورت کامپوننت ها در واقع اجزای قابل دوباره استفاده شده ای هستند، مثل دکمه ها، منو، به این صورت که ما یک بار اونا رو ایجاد میکنیم و بارها و بارها در قسمت های مختلف سایت ازش استفاده میکنیم. به این صورت که این کامپوننت ها هم فرمت ویو دارن و یه دونه تگ تمپلیت باز و بسته و درونش یک سری کدهای HTML قرار داره به این صورت. و این هم که می‌بینید یه دونه کامپوننتیه که در واقع خودمون ساختیم. ما یک سری کامپوننت هایی رو کاستومایز میکنیم برای خودمون و استفاده میکنیم. برای مثال من میام توی قسمت کامپوننت یه دونه دکمه درست میکنم، یک سری استایل بهش میدم، یک سری تنظیمات بهش میدم و اون رو میام استفاده میکنم و این کامپوننت کاستومایز شده برای من خودم این رو کاستومایز کردم. میتونیم از کامپوننت های آمادم استفاده کنیم. برای مثال view component، به این صورت میتونیم از کامپوننت های view استفاده بکنیم. بریم توی view get started. اگر کامپوننت ها باشه باید پیداش کنم. برم تو گوگل من خودم از next component استفاده میکنم به این صورت next UI که شما میتونید نصبش بکنید و کامپوننت هم یک سری اگر پیداشون بکنم اینجا به اون یاد داده که چجوری کامپوننت بسازیم، ولی یک سری کامپوننت های آماده هم هست که شما میتونید از اون استفاده بکنید.
اگر بیام اینجا حتی آیکون داره، کامپوننت ها به این صورت میبینید. آلرت ها اینجوری هن. میتونید اینا رو کپی کنید استفاده بکنید. آواتار داره به این صورت. اینا چیزیه که آماده میتونید استفاده کنید. کارت داره به این صورت و بعد اینا رو میتونید با تلوین CSS استایل بکنید. آیکون داره، پروگرس داره، در واقع برای قسمت فرم یک سری کامپوننت داره، مثلا اینپوت داره، باتن داره، خود فرم رو داره به این صورت. میتونید اینا رو استفاده بکنید. این خودش ولیدیشن داره و میتونید اینا رو استفاده کنید. ببینید اینا هم ویو هستند فرمتشون و یه دونه فایل اسکریپت هم دارن که در واقع برای قسمت بک‌اند مورد استفاده قرار میگیره و یه دونه تمپلیت هم دارن که چیزی که کاربر میبینه به این صورت. خب پس این هم ویو ها. پیج رو داریم، در واقع پیجز، که اینجا میتونیم پیج هامون رو تعریف کنیم و خود ناکس به صورت اتوماتیک میاد اونا رو برای ما راوتینگ میکنه. یعنی اگر من یه دونه index.view بسازم این صفحه اصلی منه. من اگر یه دونه contact.view بسازم میتونم وارد سایت بشم و سلش بزنم و بگم که کانتکت و برم توی صفحه کانتکت. به همین سادگی دیگه نیازی نیست من بیام تنظیمات مربوط به راوتینگ رو هم اعمال بکنم. پس هر صفحه که توی ناکس ساختیم به این معنیه که این یه راوت جدیده و با استفاده از ناکس پیج در واقع یه دونه کامپوننت مربوط به ناکس که میایم بهش میتونیم لینک تعریف کنیم و کاربر رو از صفحه به صفحه دیگه هدایت کنیم. به این صورت توی صفحه pages index.view، توی pages about.view. نکست 3 اگر اشتباه نکنم یه دونه یک جور دیگه پیج ها رو تعریف میکرد. میبینید page.index.view pages about.view، ولی نکست 4 به بعد اومده گفته آقا این اپ دیگه توی پوشه اپه، قبلا توی روت بود، این اپ اینجاست و حالا وقتی میخوایم پیج تعریف کنیم میاد اینجا توی اپ، اینجا پیج تعریف میکنیم. یعنی این پیجز در واقع باید توی اپ باشه به این صورت. پس من میرم اینجا یه دونه index.view تعریف میکنم. این کامپوننت رو هم پاک میکنم فعلا. اینجا من میگم ایندکس. الان توی صفحه ایندکس پیج هستیم. یه about.view هم تعریف میکنم به این صورت. کپی میکنم میاد اینجا about. اوکی. خب این next. الان میخوام توی صفحه about. خب فکر کنم اینجا باید الان این کامپوننت هم اینجا بذارم. بله این next page رو حتما باید اضافه کنیم. خب this page will be displayed at the about route. پس ما الان توی route هستیم، توی صفحه about. اگر من برم توی صفحه اصلی ببینید که صفحه اصلی رو به من نمایش میده اینجا. اینم که داره اپ رو نمایش میده. پس من اگه این رو پاک کنم، این دیو رو، و یه دونه اپ خالی داشته باشم به این صورت، این اول صفحه اصلی منه که index.view، پس صفحه اصلی منه دیگه. من نیاز نیست اینجا بزنم index.
و صفحه about. حالا اینجا توی ایندکس من میام چیکار میکنم؟ میام یه دونه next link درست میکنم و میگم برو توی صفحه about به این صورت. پس اگر من این رو بزنم میام توی صفحه about و اینجا میام یه دونه next link دیگه درست میکنم و میگم برو توی صفحه هوم. به این صورت میرم توی صفحه about و میرم توی صفحه هوم به این صورت. پس ما تونستیم با استفاده از پیجز یه راوتینگ آماده برای خودمون درست بکنیم به همین سادگی. خب میام اینجا قسمت لیاوت. یک سری لایه هایی هست مثل منوی بالا که حاوی یک آیکون، یه دونه منو و یه دونه عکس پروفایل کاربر زمانی که کاربر داره لاگین میکنه. بعد از لاگین اسم خودش رو میبینه یا حالا دکمه ساین آوت هست میتونه ساین آوت کنه. پس توی قسمت لایه ها اینجا توی اپ میایم دایرکتوری لایه ها رو ایجاد میکنیم. next page رو اضافه میکنم و یه دونه تگ h1 default layout next page رو میذارم اینجا. خب من الان یه دونه لایه تعریف کردم. حالا این لایه رو میتونیم توی صفحات مختلف ازش استفاده بکنیم. و میام توی index.view میام پایین یه دونه تگ سکریپت ستاپ ایجاد میکنم ts باشه به این صورت، یعنی تایپ اسکریپت رو پشتیبانی کنه. و میام اینجا میگم که define page meta به این صورت پرانتز باز و بسته و درونش میام لایه‌ام رو انتخاب میکنم. میگم از این به بعد index.view این لایه رو داشته باشه. میتونم لایه های مختلفی رو تعریف کنم و هر صفحه یه دونه لایه مربوط به خودش رو داشته باشه، یا میتونم یک لایه ای رو داشته باشم و تعداد زیادی از صفحه از اون لایه استفاده بکنم به این صورت. خب الان اینجا من توقع دارم که home.py از اون لایه استفاده کنه. حالا اون لایه چی بود؟ لایه‌ای بود که ما درست کردیم. چرا کار نمی‌کنه؟ من یه دونه سرور رو خاموشش کنم. در حال حاضر کار نمی‌کنه ولی خب برمیگردیم و مشکلش رو حل می‌کنیم. قسمت بعدی assets هست. در واقع یه دونه پوشه پابلیک داریم که خودش به صورت پیش‌فرض هستش و درونش ما میایم فایل ها و تنظیمات مربوط به CSS رو قرار میدیم. و اینجا میتونیم پکیج های دیگه رو هم نصب کنیم برای انیمیشن ها. خب بحث راوتینگ بود. گفتیم که توی قسمت اپ توی پیجز ما میتونیم بیایم و ویو های خودمون رو تعریف کنیم و هر کدومشون یک پیج جداگونه است. برای مثال اومده یه دونه دایرکتوری دیگه پست هم اضافه کرده توی زیرشاخه پیج به این صورت و درونش id.view رو قرار داده. به این معنیه که این صفحه داینامیک است و محتوای این بر اساس اون پرایمری کی یا آیدی قابل تغییره. یک بار اطلاعات مربوط به آیدی 10 رو قرار به من نمایش بده، یک بار اطلاعات مربوط به آیدی 20 برای مثال. برای همین با استفاده از این متد آیدی میتونیم پوشه های میتونیم در واقع رابط ها و صفحات داینامیک رو بسازیم.
به این صورت. این هم که گفتیم هدر هست. الان خوبه من قرارش میدم. خب اینم مربوط به هدره، من کپیش میکنم و اینجا قرارش میدم. ببینیم که چه تغییری میکنه. ببینید صفحه about پست 2 هنوز ایجاد نشده، ولی اگر پست داشتیم اینجا میتونستیم در واقع صفحات داینامیک بسازیم اینجوری. خب اینا رو من کامنت میکنم به این صورت. خب میرم بخش سئو و متا. ببینید که برای بخش سئو و متا هم یک سری تنظیمات وجود داره. اون دسته از عزیزانی که میخوان خیلی عمیق‌تر این بحث رو دنبال کنن میتونن در واقع بیان و این صفحه رو مطالعه کنن. خب ترانزیشن مربوط به ناکس یک سری تنظیمات داره به این صورت. یک سری پکیج های وجود داره و میتونی اونا رو نصب کنی. خب بحث دیتا فچینگ یک بحثیه که ما اون رو باید به صورت عملی دنبال بکنیم. ولی خب توی app.view اومده توی قسمت اسکریپت یک ویو شامل دوتا تگ هست. یکی تگ اسکریپت که میایم اطلاعات مربوط به بک‌اند رو مینویسیم و یه دونه تگ تمپلیت داره که در واقع فرم ها و اجزاییه که کاربر میبینه به این صورت. و توی قسمت تمپلیت اومده یک فرم ساده رو ایجاد کرده، یه دونه دکمه که یه دونه سابمیت داره و زمانی که روی این دکمه کلیک بشه یه دونه فانکشن فراخوانی میشه که این فانکشن قراره بیاد یک سری اطلاعات رو پست بکنه. میبینید که متد پست اینجا مشخص شده و یه دونه بادی داره که در واقع اطلاعات ما تو این بادی قرار میگیرن و ما این اطلاعات رو پست میکنیم. حالا زمانی که ما داریم با API ها کار میکنیم و در واقع یه دونه URL یا دومین رو در واقع یه دونه API رو کال میکنیم، باید اون رو فچ بکنیم و خود ناکست و ویو یک سری متد های فانکشن های آماده دارن که یکیش هست فچ. خب یوز فچ و فچ یه سری تفاوت ها با هم دارن. خب جفتش خوبه. من خودم از یوز فچ استفاده میکنم. بعضی وقتا فچ به من ارور میده. یک تنظیمات نوشته که چه کارا باید انجام بدیم. میبینید اینجا از یوز فچ استفاده کرده و پایین فکر کنم قبلا یک سری تفاوتاش رو هم نوشته بود که چجوری باید استفاده بکنیم. ولی خب ما توی پروژه عملیمون از یوز فچ استفاده میکنه و میبینیم که چجوری میتونیم یک API رو کال بکنیم و اطلاعاتش رو بخونیم. خب بحث استیت منیجمنت ها هست. اینجا در واقع یک سری استیت منیجمنت در واقع یه دونه مغازه اگر شما در نظر بگیرید یک سری اطلاعات رو آماده میکنه و زمانی که نیاز دارید دسترسی دارید به اون اطلاعات. در واقع مثل فروشگاه هستن. من یه دونه کلاه میخوام، میرم فروشگاه یه دونه کلاه میخرم، پس این اطلاعات از قبل آماده هست تو فروشگاه و کافیه که من فقط بخوام که اون اطلاعات رو داشته باشم میتونم استفاده بکنم. خود ویو به صورت پیش‌فرض از ویو X به عنوان استیت منیجمنت داره استفاده میکنه. میتونیم از این استفاده بکنیم، ولی من برای پروژه خودمون از پینیا میخوام استفاده کنم و میخوام بیایم این پکیج رو نصب بکنیم. در واقع پینیا برای ناکس هم پکیج داره، پینیا ناکس. به این صورت ببینید که توی استیت منیجمنت ها تو همین جایی که ما بودیم به این صورت تو همین صفحه یا میتونیم از ویو X استفاده بکنیم یا از
پینیا. قبلیش فکر کنم ویو ایکس بود اگر اشتباه نکنم. چرا پایین نمیاد؟ به این صورت ما میام از پینیا استفاده میکنیم. و میبینیم که چجوری میتونیم اطلاعاتمون رو مدیریت بکنیم. توی این استیت منیجمنت ها میتونیم اطلاعات رو قبل از اینکه ارسال بشن اونجا ذخیره بکنیم، یک مدیریتشون بکنیم، حتی میتونیم مانیپولیشن کنیم، یک سری تغییرات رو توش بدیم و بعد ارسالشون بکنیم. در واقع این استیت منیجمنت ها یک ظروفی هستن که ما میتونیم اطلاعات رو توی اونا نگهداری کنیم، حالا چه قبل از ارسال چه قبل از اینکه بخوایم اونا رو مشاهده بکنیم. به این صورت بحث ارور هندلینگ هست و یک بحث خیلی مهمیه توی حوزه وب که ما چجوری بتونیم ارورها رو هندل بکنیم و حتی ارورها رو در واقع به یک روشی به اون برنامه نویس نمایش بدیم که آقا این سایت که داره اجرا میشه یک سری ارورهایی رو هم داره و این ارورها رو ببینه برنامه نویس تا بتونه ارورها رو بهتر هندل بکنه. و براش یک سری پلاگین وجود داره توی ناکست، در واقع خودش یک مبحث جداگونه ایه و میتونه همه ارورها رو هندل بکنه. حتی میتونیم ارورهامون رو اون هندل کردنشون رو خیلی کاستومایز بکنیم، صفحاتی نشون بدیم که یا ارورهایی یا در واقع روشهایی برای نشان دادن اون ارورها رو میتونیم اینجا پیاده سازی کنیم به صورت خیلی کاستوم. این موس من کار نمیکنه اسکرولش. اوکی، سرور. میریم توی بحث سرور. یک بحث خیلی مهمیه که در واقع چیزی که تا الان دیدیم فرانت اند بود با یک سری تنظیمات، ولی خب هنوز نرفتیم سراغ این که آقا این سروری که ما ازش حرف زدیم چجوری پیاده سازی میشه و چجوری میتونیم ازش استفاده بکنیم. سرور ما قرار روی نایترو ایجاد بشه. نایترو میاد چیکار میکنه؟ یه دونه سرور برای ما ایجاد میکنه که حالا این سرور میتونه یا نود جی اس باشه یا حالا ابزارهای دیگه که یک سرور رو برای ما ایجاد میکنن. و خود نایترو از یه دونه مینیمال HTTP فریمورک استفاده میکنه که بتونه API ها رو هندل بکنه. ببینید از این در واقع H3 استفاده میکنه برای هندل کردن HTTP ریکوست ها که خیلی هم جالبه. به این صورت پس خود نایترو از H3 استفاده میکنه، ناکس از نایترو استفاده میکنه و این میشه در واقع اون سرور انجین ما. خب من میام پایین تر، خود نایترو هم بالاخره یک سری تنظیمات داره که اگر نیاز بود میتونیم اونها رو هم با هم دیگه بررسی بکنیم. بحث لایه ها فکر نکنم تو این ویدیو در موردش صحبت کنیم. پری رندرینگ در واقع دستوراتی که ما قبل از رندر کردن یا بیلد کردن پروژه باید بررسی بکنیم و چه تنظیماتی داره قبل از اینکه وارد مرحله پروداکشن بشیم. و بحث دیپلویمنت در واقع چجوری بتونیم سایتمون رو دیپلوی بکنیم روی یک سروری که حالا توی آینده حتما در موردش صحبت میکنیم زمانی که به این مرحله برسیم. بحث تستینگ خیلی بحث مهمیه، سعی میکنم که در انتها بهش اشاره بکنم. خب این بود چکیده از داکیومنتیشن و اطلاعاتی که نیاز داشتیم برای ادامه این آموزش. توی قسمت بعدی میریم و
اولین پروژه خودمون رو استارت میزنیم.